ادموند برک، سیاستمدار، نظریه پرداز فلسفه سیاسی و سخنور ایرلندی بود. او عضو حزب ویگ و نماینده پارلمان بریتانیا از سال 1765 تا پایان عمر بود. او معتقد بود که مطبوعات آزاد رکن چهارم دموکراسی هستند. در تاریخ 12 ژانویه 1729 به دنیا آمد و در تاریخ 9 ژوئیه 1797 چشم از جهان بست. انتقادهای او به عقلانیت سیاسی و مخالفتش با رادیکالیسم انقلاب فرانسه در کتاب او با نام تأملاتی درباره انقلاب فرانسه بازتاب یافته است، بسیار شناخته شده است. ارزش انتقادهای برک از انقلاب در سراسر قرن 20 پایدار بوده است. از نظر او نگرش‌های انقلابی گرچه جهانی بهتر را پیشنهاد می‌دهند، اما در عین حال به توسعه نظام‌های اندیشه خشونتگرا و سلطه‌جو منجر می‌شوند. از او معمولاً به عنوان پایه‌گذار محافظه‌کاری مدرن یاد می‌شود. خطر واقعی زمانی است که بخش‌هایی از آزادی برای مصلحت از بین برود. پادشاهان در مسئله سیاست ظالم خواهند بود، زمانی که رعیت‌ها شورشی باشند. سیاست و منبر اصطلاحاتی هستند که توافق چندانی ندارند. هرچه قدرت بیشتر باشد، سوء استفاده از آن خطرناک‌تر است. هیچ اشتیاقی به اندازه ترس، تمام قدرت عمل و استدلال ذهن را از بین نمیبرد. جرأت می‌کنم و می‌گویم که هیچ جنگی نمی‌تواند برای مدت طولانی برخلاف میل مردم ادامه یابد. نظم خوب، اساس همه چیز است. تمام چیزی که استبداد برای به دست آوردن قدرت نیاز دارد، این است که افراد با وجدان ساکت بمانند. اگر بتوانید بدون سلامتی حال خوبی داشته باشید، ممکن است بدون فضیلت هم بتوانید شاد باشید. کسی که با ما کشتی می‌گیرد، اعصاب ما را تقویت می‌کند و مهارت ما را تیز می‌کند، آنتاگونیست ما یاور ماست. هیچ چیز به اندازه بی‌تفاوتی برای دین کشنده نیست. بردهداری، علف هرزی است که در هر خاکی می‌روید. حتی یک موش هم ممکن است یک ملت را غرق کند. آزادی باید محدود شود تا بتوان آن را در اختیار گرفت. مهمترین انقلاب‌ها، انقلابی در عواطف، آداب و عقاید اخلاقی است. همه قوانین بشری فقط اعلامی هستند. آنها هیچ قدرتی بر عدالت اصلی ندارند. هیچ کس اشتباهی بزرگتر از کسی که هیچ کاری نکرد، مرتکب نشد، زیرا کار کمی می توانست انجام دهد. خرافات، دین ذهن‌های ضعیف است. حکومت بدون قابلیت تغییر نمیتواند برای همیشه بماند. اولین و ساده ترین احساسی که در ذهن انسان کشف می‌کنیم، کنجکاوی است. هیچ چیز به اندازه یک حکومت ضعیف، ظالمانه و ناعادلانه به نظر نمی‌رسد. ریاکاری میتواند در قولهایش باشکوه باشد، زیرا هرگز قصد فراتر رفتن از قولها و انجام آنها را ندارد و این هزینه‌ای ندارد. چاپلوسی هم شخصی که چاپلوسی میکند و هم شخصی که مورد چاپلوسی واقع میشود را فاسد میکند.
مردم هرگز از آزادی‌های خود دست نمی‌کشند مگر اینکه تحت نوعی توهم باشند. این یک خطای عمومی است که تصور کنیم بزرگترین شاکیان برای حقوق مردم بیشترین نگرانی را برای رفاه آنها دارند. در دموکراسی، اکثریت شهروندان می توانند ظالمانه ترین ظلم‌ها را بر اقلیت اعمال کنند. زیبایی نوید خوشبختی است. تمایل به حفظ و توانایی برای بهبود در کنار هم معیار من برای یک دولت مرد خواهد بود. تشویق کردن محرک ذهن‌های شریف است، اما غایت و هدف ذهن‌های ضعیف. آزار و اذیت مذهبی ممکن است خود را تحت پوشش یک تقوای اشتباه و بیش از حد غیرتمندانه محافظت کند. اشتیاق به شهرت، علاقه‌ای که غریزه همه انسان‌های بزرگ است. شما هرگز نمی‌توانید آینده را با گذشته برنامه‌ریزی کنید. همه ما باید از قانون مهم تغییر تبعیت کنیم. این قوی ترین قانون طبیعت است. هرگاه بین عدالت و آزادی تفکیک ایجاد شود، به نظر من هیچ کدام از آنها در امان نخواهند بود. آنچه انسان را از خدا جدا می کند، انسان را از انسان نیز جدا می کند. خواندن بدون تأمل، مانند خوردن بدون هضم است. عموماً در فصل شکوفایی است که مردان خلق و خو، اصول و طرح‌های واقعی خود را کشف می کنند. کدام نقل قول را بیشتر دوست داشتید؟ لطفاً نظر خود را در نظرات به اشتراک بگذارید. سابسکرایب کنید و فرصت کسب دانش بیشتر را از دست ندهید.